سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا یه سوالی که برخی دوستان ارزشی هی از من میپرسن اینه که میگن تو که انگلیس زندگی میکنی چرا در مورد ایران نظر میدی؟ خب جوابش ساده است، چون اونجا کشورمه، توش به دنیا اومدم، سالها داخلش زندگی کردم، زبانم هم که خب فارسیه. حالا من میخوام بدونم شماها چرا در مورد کشورهایی که نه توش به دنیا اومدید، نه قد بز زبانشو میفهمید و نه حتی تا حالا نزدیک دیدینشون 24 ساعت دارین زر مف میزنید؟ توی انگلیس که آمال مهاجرینه، یعنی کسایی که میان توی اروپا میرن زیر کامیون که برن لندن، حالا اونجا چجوریه؟ روزی 50 نفر حدوداً از سرما میمیرن. خب این که خیلی تلخه، خیلی بده، نه واسه انگلیسی‌ها، واسه شما ارزشی‌ها، چون این یعنی یه عده حاضرن از کشور خودشون بزنن بیرون، برن زیر کامیون قایم شن، برسن لندن، بعد اونجا از سرما بمیرن، اما حداقل وقتی تلویزیون رو روشن میکنن قیافه نحس یکی مثل تو رو در حال شعر بافتن نبینن. مثلا در مورد برق، فرانسه مثلا تو هیچ کدوم از اتوباناشون یه دونه لامپ هم روشن نمیکنن. حالا الدنگ و پاسپورتش رو ببینی کلا 2 تا مهر خروج از کشور داره که اونم 40 پیاده رفته کربلا. به خدا اینا تنها اتوبانی که تو کل عمرشون دیدن اتوبان قم جمکرانه. بعد در مورد کل جاده های بین شهری فرانسه هم نظر میدن. باشه بابا، اونجا اصلا داخل تونلاشون شمع روشن میکنن. خوبه؟ به هر حال رئیس جمهور به عنوان آدمی که ذات ایشون ذات مردمی است، تو جلسات هیئت دولت هم حتی نصف از چراغ‌ها رو معمولا خاموش میکنن. خب اینم شد دومین دستاورد بزرگ رئیس جمهور کشورمون. اولیش که ازدواج نکردن بعد از فوت زنش بوده، دومیش هم شده خاموش کردن چراغ‌های ساختمان ریاست جمهوری. احتمالاً به زودی به بستن بند کفش بدون کمک دیگران، به کشیدن سیفون بعد از رفتن به مستراح و به جیش کردن و مسواک زدن قبل از خوابش هم باید ببالیم. دستگاه‌های گرماساز و هواساز و خنکساز و همه رو خاموش میکنن، میگن گرمتونه، لباساتون و کتتون رو در بیارید آقایون و سردتون هم هست بپوشید. فقط هم آقایون لباسشون رو در بیارن. ببینم مگه شما همونایی نیستین که تا 2 سال پیش داشتین واسه کمک به مردم نیازمند اروپا هیزم و زغال جمع می‌کردین؟ الان خودتون با 3 تا لایه زیر شلواری و 2 تا لایه کاپشن بعد برین سر کار؟ بسیجیان کفن پوشی که می اومدن کف خیابون الان پتو پوش باید بیان بیرون؟ ناترازی هایی که درست شده هم معلومه، در برق، در آب، در گاز، در محیط زیست، در پول، در مسکن، در خودرو، در علم، در فرهنگ، در سینما، در ورزش، در موسیقی، در هنر، در بورس، در اقتصاد و خلاصه در هر چیزی که رد پای شما و آخوندا توش دیده میشه. رئیس جمهور گفت ساخت و آبادانی کشور با نگاه بسیجی امکان پذیر است. منم موافقم. نگاه بسیجی برای ساخت و آبادانی کشور لازم و ضروریه. البته ساخت و آبادانی کشور سوریه، کشور لبنان، کشور فلسطین، کشور عراق و کشور یمن. آموزشی باید تو دانشگاه ها و تو مدارس به دانشجوها داده بشه. بیش از 50-60%، 70-80%شون میگن میخوایم بریم خارج. 50 60 70 80 اینقدر دقیق؟ عجب. البته نباید میگفت 70-80% میخوان برن خارج. این غلطه به نظر من. درستش این بود که بگه 70-80% نمیخوان بمونن داخل. حالا چرا؟ دلیلش خودش تو جمله بعدیش میگه. آموزشی باید تو دانشگاه ها و تو مدارس به دانشجوها داده بشه که اگر این دانشجو رو حتی بزنی حاضر نباشه مملکت خودش رو، آب خاک خودش رو ول بکنه و بگه من خواهم رفت خارج. بابا شماها توله های خودتون رو که تو ناز و نعمت بزرگ کردین و از گل نازکتر بهشون نگفتین و نتونستین قانع کنین بمونن تو کشورشون. تا شاششون کف میکنه سر از کالیفرنیا و کانادا در میان. بعد میخواین بچهای مردم رو هم بزنین تو سرشون هم بر دل خودتون نگرشون دارین؟ راهی که ما داریم از نظر اعتقادی بهترین راهه، عادلانه ترین، منصفانه ترین، بهترین مسیری است که میشه با اون قله های بلند عزت و سربلندی رسید. اورستش که اورسته 8 تا 10 هفته طول میکشه برسن به نوکش. این قله های عزت و سربلندی شما کجان که شما 46 ساله دارین ازش بالا میرید و بهش نمیرسید؟ البته اینایی هم که تا الان فتح کردین هیچ کدوم قله عزت نیست، تپه نکبته. به نظر میرسه که سکوت آگاهانه دولت، سکوت آگاهانه وزرای عزیزمون که بیشتر از 20 ساعت متوسط واقعا در روز دارن تلاش میکنن، یه مقدار در ما بی‌انصافی روبرو میشه.
تو 24 ساعت 20 ساعت کار میکنن؟ خب شاید مشکل همین هستن. اگه به جای اینکه 20 ساعت کار کنید و 4 ساعت استراحت، 4 ساعت کار کنید و 20 ساعت هیچ غلطی نکنید و دست به سیاه‌سفید نزنید، احتمالاً مملکت اوضاعش خیلی بهتر بشه. طبیعی میخوام بگم چون گام اول هست میگیم بی‌انصافی، ولی باز میکنیم. یه وقتی لازم باشه واقعا ما باز میکنیم. باز که کردین، خیلی وقت هم از باز کردین، منتها لنگتونو هم وا کردین هم ول کردین، یه جوری که بوش کل کشور رو گرفته. واقعا ما باز میکنیم که چی تحویل گرفتیم، شرایط چی بود. خب اون دولت قبلی که شما مشکلات رو ازشون تحویل گرفتین، هم میگم ما این مشکلات رو از دولت قبلی خودمون تحویل گرفتیم. اون قبلی هم که لابد میگه قبل ترتری خودش تحویل گرفته. بغلی بگیر بازی میکنین؟ تیکی تاکا رو انداختین؟ انقدر پاس رو به عقب میدین که خب آخرش ما باید بریم خیر آدم و هوا رو بگیریم. پس ما این کار نمیخوایم بکنیم چون بنامون اینه که تو دل مردم خالی نشه. فعلا که هم تو دل مردم رو خالی کردید، هم تو سفرهشون و هم تو یخچالشون و هم تو جیبشون. چیز دیگه واسه خالی کردن نمونده، وگرنه اونم خالی می‌کردین. بنامون این است که بگیم هممون یک هدف داریم، همه دولت‌ها هدفشون حل مشکلات مردم، توسعه کشور بوده. ما هم در همون مسیر ادامه پیدا می‌کنیم. در واقع بناتون این بوده که نشون بدید اصلاح طلب و اصولگرا و انقلابی و اعتدالی و پایداری فرقی با هم ندارن دیگه. خب این که گفتن نداره. مردمی که 2 ساله دارن میگن اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا، یعنی خودشون میدونن همه شما سر و ته یه پهنین. سوالم اینه، این عزیزانی که تریبون‌های عمومی در اختیارشون هست کجا بودن تا 3 ماه قبل؟ حالا اونا هیچ. تو خودت کجا بودی تا 3 ماه قبل؟ اصلا در 10 سال اخیر ما صدا از سیفون دستشویی شنیدیم، اما از تو نه. الان تخم کفتر خوردی نطقت وا شده؟ مردک ژنده. راهبرد دولت وفاق ملی احترام به همه تصمیمات گذشته بود. دولت پاک دستان که توش دکل غیب میکردن، دولت امیدم که اومد و 80 میلیون آدم رو ناامید کرد، در دولت مردمی قبل هم که توش شعار مردم شد نه اینوری نه اونوری. حالا شما اسم خودتون رو گذاشتید دولت وفاق ملی، قراره بزنید همدیگه رو وسط جر بدید ان شاءالله دیگه. آقای ظریف اندکی قبل در تلویزیون جمهوری اسلامی آمد گفت مردم ایران از هزینه دادن برای فلسطین خسته‌اند. تو خسته ای؟ خسته که معلومه خسته است. طفلی 8 سال آزگار ماله دستش بوده تا جون تو کمر داشته در اقصا نقاط جهان رو جنایت‌های شما ماله کشی می‌کرده. حق داره خسته باشه. همین امروز وزیر خارجه آمده گفته که تربیت شده همین آقای ظریفه، آمده گفته ما منتظریم ببینیم آمریکا چه می‌کند. ننگی از این بالاتر. خیلی ممنون. بله که هست. چرا شکست نفسی میکنی؟ کلا ننگ بالای ننگ بسیار است. الان خود شما توی همون مجلس تک به تکتون هزار ماشاءالله هزار ماشاءالله یکی ننگین‌تر و ابله‌تر. اینجا مجلس شورای اسلامی است، مجلس روزه نیست. واقعا اینجایی که 300 تا از اراذل اوباش جمع شدن دور هم عربده کشی میکنن و داد و بیداد میکنن مجلسه؟ ای بابا من فکر کردم چاله میدونه. خون آقای ظریف بر اساس آب و هوای آمریکا درست شده. مثلا اونجا اکسیژن، اونجا این خون رو. عجب. پس شما فقط سرتون تو مردم نیست، سرتون تو خون همدیگه هم هست. دیگه با اینا رفیق دیگه. الان شما میبینید دیگه عملا بندی شرمن تو خاطراتش نوشته که ما با اسم کوچیک هم دیگه رو صدا میکردیم. اون بهش نمیگفت مستر ظریف، میگفت مای جواد. اون که خب اشتباه میکرده موقع مذاکرات هسته‌ای به ظریف میگفته مای جواد، بعد بهش میگفته مستر مالکش اعظم. ولی خب تو هم حسودی نکن دیگه، تو هم به باجناقت بگو موقع مذاکرات دسته‌ای مای حمید صدات کنه. طبق قانون آمریکا هر کس تابعیت اون کشور رو داره، فرزندان آقای ظریف عضو بسیج مستضعفین بشن، به صورت خودکار تابعیتشون باطل میشه، مشکل دولت هم حل میشه. اگه این اتفاق بیفته بچه‌های ظریف تبدیل میشن به درد بخورترین و مفیدترین بسیجی‌های تاریخ، چون با باطل کردن تابعیتشون بزرگترین لطف و خدمت رو به مردم کشور آمریکا میکنن. واسه اونا 2 تا مفخور کمتر هم 2 تاست. روز بسیج مستضعفین رو گرامی می‌دارم خدمت همه برادران و خواهرانی که در پایگاه‌های لندن و پاریس و آمریکا فعالیت می‌کردن. خیلی خوبه که توی لندن و پاریس و آمریکا هم پایگاه بسیج زدید. ایول. به نظرم بیشترش هم بکنید. حالا پاریس و الی رو نمیدونم، ولی ما که اینجا توی لندن شدیداً از کمبود توالت عمومی رنج میبریم. از طرف بسیج حیفا و تل آویو، پایگاه بسیج تل آویو.
خب پس یعنی میتونیم بگیم که بسیج تل‌آویو اعلام موجودیت کرد. اعلام موجودیت کرد. توی 6 ماه هم کارت فعال این رو صادر میشه. بابا شما بعد از 6 سال هنوز کارت ملی نصف مردم کشور خودمون رو نتونستین آماده کنین بهشون تحویل بدین. بعد میخواین واسه بسیجیای توی تل‌آویو کارت فعال صادر کنین؟ از صدور حکم کیفری دادگاه لاهه برای 2 جنایتکار جنگی ناتانیاهو و گالانت استقبال کرده. کاش یکی پرونده آبان 98 و کهریزک و کوی دانشگاه و مهسا امینی و اسیدپاشی و اصفهان و باقی رو برسونه به دادگاه لاهه، بلکه کنار اون جنایتکارای جنگی یه حکم واسه جنایتکارای شهری بدن. بسیجیان بختیاری اعلام آمادگی کردند که با صدور حکم ورود به منزل این جنایتکاران را دست بسته تحویل این دادگاه نمایند. بسیجیان بختیاری خودجوش بازی‌ها و انقلابیگریاشون فقط واسه ریختن تو پارتی‌های مردمه؟ ملت یه پک عرق تو خونه بخوام بخورن هیدر کنان بدون حکم میریزید داخل. بعد به ناتانیاهو که رسید منتظر حکم دادگاه لاهه شدین یهو. کشور حادث خیس هستیم. مهمترین مسئله‌مون فرزندآوری است. بله به نظر منم مهمترین مسئله کشور فرزندآوریه. منتها فرزندآوری شماهایی که با وجود دیدن این همه فقر و فساد و دزدی و اختلاس هنوزم مهمترین مسئله کشور رو فرزندآوری میدونین. چون شماها بچه‌هاتون هم تهش یه ابلهی میشن کپی ننه باباشون. اگر همه مردم امشب تصمیم بگیرن بچه درست کنن 9 ماه دیگه میشه 9 ماهش و 10 سال دیگه میشه 9 سالش. عجب خیلی طول میکشه. خب این یک فرایند طبیعیه که 9 ماه هم طول میکشه. انتظار داری مردم چیکار کنن؟ بچه رو بذارن تو مایکروفر زودتر آماده شه براتون؟ انتظار داری امشب تلمبه بزنن فردا نیروی کار تحویل بدن؟ ما امروز بزرگترین عامل مرگ و میره 9 تا 25 سالمون تروما هست. و بدترین و بزرگترین و کشنده ترین و مخوفترین ترومای نسل جدیدم یه چیزه. ترومای 57. یک جوان اگر که میخواد بره بانک وام ازدواج بگیره چه چیزهایی ازش میخوان؟ 6 پوشه آبی رنگ. 6 تا پوشه آبی رنگ؟ خوبه اینا رستوران نزنن، اگه نه قاشق و چنگال و لیوان و بشقابش هم میگفتن خود مشتری بیاره. یعنی واسه چست و من با هم تا پول توفی که میزنن نوک انگشتا پولو بشمارن هم دارن حساب میکنن با مشتری. مورد 10 دقت کنید، برگه آ4 50 عدد. دیگه فقط کم مونده بگن کاغذ چاپ پول وامت هم خودت باید جور کنی. بعدش ما میریزیم تو حساب تو بیا قسطاشو بده. من فقط یه سوال دارم، اگه واسه یه وام 100 میلیونی 50 تا برگه آ4 لازمه، اون خاوری پوفیوز و رفقا چند تا جنگل کاغذ مصرف کردن واسه اختلاس؟ اون تهش نوشته که مشتریان گرامی جهت تشکیل پرونده و سوال و پیگیری و فلان اینا فقط یک شنبه و سه شنبه مراجعه کنید. خب با این شرایطی که بانک‌ها رو انداختن واسه وام ازدواج که همین 4 تا برادر ارزشی هم دیگه نمیتونن زن بگیرن. حداقل تو هایپرمارکت‌ها طرح فروش اقساطی صابون گلنار را بندازین براشون. امروز خونه ما خونه ایناست، خونه اینا خونه ماست. ما که در بیروت میایم، ما که در لبنان میایم احساس غریبی و غربت نمی‌کنیم. خب قربون شکلت مگه نمیگی اینجا اونجا نداره؟ مگه نمیگی اونجا احساس غربت نمیکنین و راحتین؟ خب پاشین بارو بندیلو ببندین کلا برین همونجا بمونید دیگه. یه 80 میلیون دعای خیرم بدرقه راهتونه. به خانواده‌ای برخورد کردیم که هر کاری کردیم تصمیمشون بگیریم راضی نشدن. 2 تا خانومی که 2 تا برادر آمدن این 2 تا خانم رو به ازدواج خودشون درآوردن. بفرما. از بین هزاران هزار ارزشی کلاً 4 تاشون پا شدن رفتن اونجا. اونا هم به جای اینکه لباس رزم تن کنن برن زیر بمب و موشک، لباس بزم پوشیدن که برن زیر لاف و تشک. حالا چون به بیروت میگن عروس خاورمیانه دلیل نمیشه هر کی اومد سر راهتون رو بگیرید که. 10 روز پیش همسر ایشون به شهادت میرسه و 5 روز پیش همسر ایشون به شهادت میرسه. حالا نمیشد یه 2-3 ماه بدون اینکه جای خالی اون مرحومو تا این حد پر کنین از خانواده‌شون حمایت کنین؟ 5 روز آخه تنور نونواییه مگه؟ ترسیدین سرد شه؟ آخه چه محور مقاومتی هستید که 40 روز در برابر تنبون خودتون نمیتونین مقاومت کنین؟ چیزی که من بیشتر از همه دیدم، یکی به شما به راحتی بگم وجود مردم اینجا بود که جلوی اسرائیلی که همه کشورها پشتشن وایستادن. بابا تو خودت رابطت با جواد خیابانی از رابطه حماس و اسرائیل متشنج‌تره. پاشدی رفتی اونجا چی کار کنی؟ خودت یکیو میخوای بین تو و اطرافیانت صلح برقرار کنه.
من تو لبنان بازی کردم، الانم اومدم کنارشون باشم. اینجاست که الان میخوایم حق مظلوم رو بگیریم. حالا فوتبال بازی کنیم، وسیله‌ای بدیم، توپی به بچه‌ای بدیم. با فوتبال بازی کردن و توپ دادن حق مظلوم رو میخوایم بگیرین؟ تو دیگه چرا رفتی اونجا؟ قراره با برنج نخوردنت به محور مقاومت روحیه بدی؟ فقط الان نیست، بعدش هم ما کنارشونیم انشالله. یعنی این همدل بودن، این که بالاخره ما هستیم. الان شاید از خودتون بپرسید خداداد عزیزی و وحید شمسایی و علیرضا دبیر چه کمکی از دستشون برمیاد برای مردم لبنان و فلسطین؟ اشتباهتون همینجاست. اینا نرفتن اونجا که به کسی کمک کنن، رفتن که این رفتنه بعداً به خودشون و کار و کاسبیشون کمک کنه. این مدت یعنی 1 سال و چند ماه اخیر این فضای استندآپ کمدی و تیکه انداختن به رژیم صهیونیستی خیلی زیاد شده. خود من 4-5 تا دیدم تو فضای مجازی که شوخی میکنن، تیکه میندازن. خب الان که چی؟ با تیکه انداختن و استندآپ کردن کسی نابود میشه؟ اگه میشد که من الان اینجا 10 سال هر هفته دارم نیم ساعت همتون رو میشورم میندازم رو بند، بعد تا الان تموم میشدی. مردم در نماز جمعه امروز همچون هفته‌های گذشته کمک‌های نقدی و غیر نقدی خود را به مردم فلسطین و لبنان اهدا کردند. نکنید آقا، این پولایی که میدیدین ارازشه ببرن قرار همه سکه و آینه شمدون بشه بدن واسه مهریه و شیربها. کمک هم میخواید بکنید غیر نقدی بکنید، کالا بدید، خوشخواب 2 نفره فنری، چراغ‌خواب، اسپری تغییری و کاندوم، از اینا بفرستید بیشتر به کارشون میاد. اساتید طب سنتی معاینه و مشاوره طب سنتی خواهند داشت برای نمازگزاران به صورت رایگان. مبلغی به عنوان ویزیت به نفع مردم مظلوم غزه و لبنان واریز میشه. به خدا نصف برابچه حماس و حزب الله اگه میدونستن کار بالا بگیره شماها قراره با فرو کردن شیاف روغن بنفشه تو خودتون به دادشون برسید، محال بود خودشونو توی همچین مخمسه‌ای بندازن. نمیشه که اون از جون مایه بذارن شما. اگر اونا فکر میکنن که ما در ظرف 48 ساعت میتونیم توان نظامی هسته‌ای پیدا کنیم، فکر بدی نکردن و ما میتونیم این رو برسونیم به 24 ساعت. 24 ساعت؟ شما را هر بار میزنن فقط 72 ساعت طول میکشه تجزیه تحلیل کنید ببینید از کجا خوردین. از تنگه هرمز یا نفت ما عبور میکنه یا نفت هیچ کس عبور میکنه. حالا که تا الان خدا رو شکر کار بالا نگرفته و جنگی رخ نداده، وگرنه اگه بحث جدی بشه اونا پاش بیفته تنگه هرمز که هیچی، تنگه خودتونم باز میکنن. اگر اونا فکر میکنن که ما در یه بنبستی هستیم، سخت در اشتباه هستن. بله، شما به هیچ وجه توی بنبست نیستید. توی بنبست آدم روبروش مسدوده ولی پشت سرش بازه. شما الان نه راه پس دارید نه راه پیش. در واقع الان شما توی بنبست گیر نکردید بلکه اره توی شما گیر کرده. یه چیزهایی رو توش گیر کردیم که دنیا از اونها عبور میکنه، مثلا این بحث فیلترینگ. نه، شما توی یه چیزایی گیر کردید که دنیا اصلا بهش ورود نکرده که بخواد عبور کنه. در رأس همشون ما تحت مردم. من راستش دیشب رفتم توی به اصطلاح این اینترنت این بحث از هوش مصنوعی سوالایی کردم. واقعا هوش مصنوعی اگر میدونست قراره یه روز بیفته دست یه عده ابله طبیعی که ازش در مورد قوانین ورود به مستراح بپرسن، ترجیح میداد هیچ وقت اختراع نشه. در رابطه با مسائل اسلامی سوالایی کردم. یعنی هنوز بعد از نیم قرن مالیدن در مورد این مسائل سوال برات پیش میاد ابله؟ پس فقط خواهشاً آبروداری کنید، در مورد همون پاکی و نجاست و غسل و اینا سوال کنید. در مورد ازدواج با دختر 9 ساله و حامله کردن اتفاقی عمه و راهنمای استفاده از باجناق چیزی نپرسید ازشا. بذارید دیدش به ایرانی‌ها منفی نشه. می‌خواستم هم ببینم به اصطلاح این مواضع آیت الله جوادی آملی چقدر تو اینا وجود داره. آخه اصلا چرا باید هوش مصنوعی در مورد این چیزا آگاهی داشته باشه؟ مگه چت جی پی تی رو نجم الدین شریعتی کد نویسی کرده؟ مگه دیتابیس میدجرنی وصل به آرشیو زلال احکام؟ بعد اصلا چه کاری از هوش مصنوعی سوال فقهی میپرسین؟ آخه کسی که آیفون 16 میخره باهاش گردو خورد میکنه مگه؟ اینم یه مرتبه اینجور نخواهد شد، ریزه ریزه. اول فضای مجازی آزاد بشه، همه فساد و فحشا در دسترس جوانها قرار بگیرد.
ای بابا این چرا بعد مرگ دامادش این رباتا شده؟ ما هر هفته سخنرانیاشو چک میکنیم بلکه یه چرت جدید گفته باشه میبینیم نه الان 4 ماه میاد اولش یه لگد میزنه به اینترنت و فضای مجازی بعدم 2 تا فوش میده به بی‌حجابا و میره. دوم مزاحم بی‌حجاب نشن، با بی‌حجاب برخورد نشه، بی‌حجابی هم آزاد بشه. بفرما. کلا سوزنش گیر کرده رو این 2 تا موضوع. بابا یه گیری به کنسرت ها بده، یه حرفی از سریالای نمایش خانگی بزن، یه انگشتی توی سینما بکن، یه فوشی به ورزشکارا بده. تو خیلی متحجرتر از این حرفایی. حجاب و اینترنت رو که همه میگن. از این مسئله شروع میشه میرسه به نقطه‌ای که کشور و جامعه ما به اون جامعه قبل از انقلاب برگردد. واقعا؟ خب این که خیلی عالیه. ما تنها کشوری هستیم که اگر 50 سال بریم عقب انگار 150 سال رفتیم جلو. مگه نه خدا؟ بفرما. سلام. علیک السلام. عزیزم. بله بفرمایید. چی یعنی اینا؟ چرا من نمی‌فهمم یکیشو داشته باشم؟ بابا. چرا خیلی قشنگ یکیشو. خب بابا صبر کن بذار من توضیح بدم که اصلا اینا چیه بعد میدم مثلا همشو تو ببین نگاه کن بعد بده به خودم. باشه اینا 2 تا کتاب جدیده. 2 تا کتاب جدید کاری از پندار یوسفی یکی از کار درست‌ترین هنرمندای کشورمون که توی تیم دیزاین گوگل کار میکنه. گلوبال تیمشون هستش و تمام این لوگوهای گوگل رو که دیدین عوض میشه مثلا توی مناسبت‌های مختلف رو پندار طراحی میکنه که این سفره 7 هم کار ایشون بود. بله. بهار وای یلدا. این 2 تا کتاب جدیدشه با کدوم دوربین با این دوربینش این 2 تا کتاب جدیدشه که بر اساس شخصیت‌های شاهنامه برای بچه‌ها تصویرسازی کرده و آماده کرده. این شاهز آف لجند و این کوینز آف دستینی. اینا زنان ملکه های در واقع شاهنامه یا زنان شاهنامه هستن. مثلا اسماشونو گذاشته اینا رو تک به تک با تصویرسازی توضیح داده که اینا رودابه مثلا تهمینه مثلا رودابه این تهمینه رو نشون بده. اینقدر نازه. این تهمینه این رودابه وای بعد بسیار زیبا این سودابه اینا رو توضیح داده بغلش نوشته که کی بوده چی بوده و چی کار میکرده داستانشون رو. این طرف هم شاه هاست و مثلا تحمورس ببینین دیوم دیوم جمشید رو ببینید جمشید با اون دیگه ضحاک ضحاک رو ببین چقدر خوب کشیده به خوبی خودش نکشته البته ولی بعدم نیست بعدم خوب در آورده. کاوه خیلی قشنگه. اینا رو واقعا درود بهش. اگر بتونین تهیه کنین برای بچه‌ها آشناشون کنین با فرهنگ کشورمون با شاهنامه با ادبیات کشور با اسطوره ها با خیلی چیزایی که مثلا چقدر زیباست که آدم مثلا گیم آف ترونز مثلا همین هاوس آف دراگون یا مثلا همین فیلم و سریال لورد آف د رینگز افسانه های اونایی که تبدیل به فیلم و سریال میشن مال ما میتونه خیلی بهتر از اونا باشه. اصلا خیلی شبیه همیناست و اینا رو هم گفتم معرفی کنم بریم ببینین حال بکنید ساپورت کنید حمایت بکنید. این از این. خب ببین الان نگاه کنین چه عجب. آره ببین قشنگ خیلی خوب. نه این کارتش مونده. نه بده من کارت پستالش اصلا کارت پستالش نشون ندادم. کارت پستالم داره بچه‌ها. کارت پستالم داره. الف با کارت پستالای خیلی باحال که هر کتاب داره. دیگه اینم از این دیگه. ممنون شاری جون. دست در نکنه. لطف کردی برین. خیلی دستتون درد. برین دوستان همراه شادی بقیه قسمت‌ها رو ببینین. من اینا رو واسه خودم نگه می‌دارم. این هفته فضولی من خونه رو تمیز کردم. خوب چی شد گفتی میاد تارا جان میاد خونه من؟ خب گفتی شما قراره به خونه من با سمینه جان
نشد؟ چی شد؟ اونا رو تمیز کردی؟ چون من آبرو دارم بابا چون دفعه پیش که اومده بودیم در واقع میشه گفت سیب و گلابی مثلا 6 ماه پیشم هنوز زیر صندلی تمیزه. آره. خیلی خب پس این هفته بذار تارا رفته سراغ یکی از کار درستای قدیمی رسانه. اتفاقا خیلی هم خوب فضولی کرده. واقعا یه چیزایی رو من اگر اونجا بودم حتما خودم میرفتم شخصا فضولی میکردم، ولی حالا تا همینجا که فضولی کرده رو شما ببینید. امیدوارم که باقیش کاملش رو هم میتونید برین کانال یوتیوب تارا به طور کامل ببینید، ولی بازم اون فضولی که من میتونستم بکنم و تارا نکرده. ان شاءالله در فرصت بعدی خودم جبران میکنم. همراه ما باشید. فضولیه. ما جامعه ایرانی بیرون ایران اعتقادمون رو از دست دادیم. یه مشکل اساسی است که داریم و حل نشده و اگه تا حالا حل نشدم خیلی به سختی حل میشه. ممکنه چشم امید به نسل سوم باشه. یعنی خب مثلا نسل من دیگه، مثلا امیدتون به منه. نه دیگه، تو اگه کاری بخواستی بکنی کرده بودی. بعد 100 سال اگر از سر گورم گذری کفنم چاک دهم، زندگی از سر گیرم. من اینقدر عاشقه که مرده باشه تو قبرم باشه، معشوق بره سر قبرش زنده میشه از قبر. چقدر زیبا عاشق شما بودن. نه ولی شاید هم بودن، نگفتم. شاید هم بودن. واقعا بدون لهجه سعی میکنم حرف بزنم. خودم من بدون لهجه دارم صحبت میکنم. گوگوشم میاد. بله. جالبه که هر وقت میادم روی صندلی میشینه. میدونم گوگوشم تو رو دوست داره. منم دوست دارم گوگوش. خیلی؟ نداره. خوش من عده گوگوش در نیار. نمیتونی. این گوگوشون غلط کرده، هیچ کس ادای شما رو در بیاره. اصلا خودم میزنم تو دهنش. مرسی. این بهترین مصاحبه‌ای که تا حالا تو عمرم داشتم. شما هم احساس میکنین بهترین مصاحبه‌ای که تا حالا داشتین این مصاحبه است؟ دیگه جمع کنیم. جمع کنیم. اوکی، شاید جمع کن. برن. خب. چطور شدی جون؟ خوبی؟ ای کاش تو یه دفعه مثلا از این بالا با کله ملق میپریدی مثلا میومدی. همینجوری یا چه میدونم مثلا شیرجه میزدی مثلا از بالای این داربستا مثلا پرت می‌کردی. نه من این پله‌ها میام خیلی خطرناکه. اونو که دیدم واقعا تو همین خطرناکه واقعا. اینجا باید علامت خطر بذارن مثلا. مثلا استودیو بسیار خطرناکه، به خصوص امشب. چون یکی از خطرناک ترین نگو موتور سواری، هلیکوپتر سواری، پرتاب از ارتفاع، یا خدا، پریدن از ارتفاع، پرتاب که یک پرتش کرد. هر کاری که تو اصلا تو خواب هم جرأت انجامش رو نداری، از جمله من ندارم. کی جرأتشو داره؟ مهمون امشب ماست. 3, 2, 1, go. And in. And touchdown. مهسا احمدی. بچه‌ها مهمون امشبمون رو بچه‌ها تحت تاثیر آهنگ قرار گرفتن، همینجوری محمود مهمون چرا از سقف نمیاد؟ چرا از سقف نیومدی؟ چرا نیومد مثلا تام کروز بود اینجا مثلا تو لب مثلا اومد اینجا. دیگه یه ذره خسته بودم دیروز رسیدم و اینا. کمرت هم گرفته دیگه. کمرم گرفته، صدام گرفته. خواننده میگن. خب خیلی خوش اومدید. مرسی که منو دارین. مرسی که قربونت برم. من خیلی لطف کردی که اومدی، خیلی محبت کردی که اومدی. مرسی. واقعا این چه کاریه آخه؟ خیلی مکس کردین که اینو بگین. برای اینکه یکی از کارهایی که من خودم هیچ وقت به طور عادی پول که بهم بدن هیچ، همچون کلا با دوستان برم مثلا لب یه جای بلندی وایسم هم نیستم من دیگه، چه برسه به اینکه کارم باشه و
هر روز مثلا درگیر یه همچین مسئله‌ای باشم. تو از بلندی اصلا نمیترسی؟ من خیلی از بلندی میترسم. همین که بشینم جای شما کار شما رو بکنم خودش ترسناکه. یعنی شما میگین که کار ترسناک انجام نمیدیم، برای من کار شما وحشتناکه. بشینی جلوی دوربین و بعد از حملات تهدیدایی که میشم. ولی پس تو خودت از بلندی میترسی؟ من از ارتفاع میترسم. خب پس چه جوری؟ جوری آخه بیایم اینجوری بهش نگاه کنیم که اگه اون ترسه و اون چالش نباشه لذتی نمیبرین. اون هیجان است، این که به ترس خودم غلبه میکنم و کارا رو انجام میدم، یاد میگیرم که چجوری اون کار رو انجام بدم، اون خودش اون هیجان است. ولی وقتی که شما نترسی و کارت همینجوری طبق روتین روزمره انجام بدی، جذابیتی نداره براتون، لذتی نمیبرین، هیجانی نداره. یعنی خود اون ترسه انگیزه است برات؟ بحث ارتفاعه. هر باری که میرم پرواز یا میرم اسکای دایوینگ یا بیس جامپینگ، اینکه برم اونجا و وایسم و اون چالش با خودم کلنجار برم که این کارا رو انجام بدم. یعنی کلنجار میری واقعا؟ یعنی موقعی که داری میری انجامش بدی؟ یعنی اینجوری نیست که بری اونجا و بگی بپریم و اینا. حالا ممکن دل خودت بترسی ولی خب نشون ندی. اصلا کلنجار داری میری با خودت. آره هست، همیشه این هست. من تو این واتر پارک ها هستن که میرم مثلا از اون بالا، من از اونم نمیام پایین. اونم انجام نمیدم. اونا که یه داستان دیگه است. ولی واسه حالا کارم بذاری کنار، من تفریح هم بیشتر پرواز میکنم. پرواز رو توی کار خیلی نمیارم که میخوام که این تفریح باشه برام، قاطی کار نشه. مثلا ترس و وحشت تفریحشه. اصلا آدم خطرناکه. گفتم امشب ما مهمون بسیار خطرناکی داریم که وضعیت استودیو رو به وضعیت قرمز تبدیل کرده. خیلی. ولی ورزشکارم بودی اول، یعنی تو رفتی تو ورزش؟ از بچگی فکر می‌کنم ورزشکار بودی. من ژیمناستیک کار می‌کردم خیلی سال. از 7 سالگی رفتم توی تیم. Oh yeah. 5 سالم که بود مادرم منو میذاره ژیمناستیک. بعد وقتی که میرم مدرسه، از مسابقات منطقه که شروع میشه، مسابقه مدارس، میرم مقام میارم. بعد مسابقه بعدی میشه مسابقه استان تو کل استان. بعد همینجوری هی میرفت، بعد میشد کشوری. بعد ژیمناستیک دخترا برون مرزی و این چیزا نداره، یعنی در حد همون کشوریه. هر سال خب همینجوری بود، همینجوری هر سال ادامه پیدا می‌کرد. چرا بیرون مرزها مشکلی دارن اگر ژیمناستیک خانم‌ها رو ببینن؟ استغفرالله نگین. خب ببینم چیه مثلا. خب چجوری تو کشور دارن بیرون کشور مثلا نمیشه؟ مثلا میترسن بیرون کشور تحریک بشن، چجوریه؟ نه خب به خاطر لباسش و اینکه ما زنونه مردونه داریم دیگه توی آخه لباس پوشیده است دیگه. آخه اینا که هیچ فرقی نمی‌کنه، همه رو می‌کنن توی یک لباس فرم. بعد یعنی فوتبالیست باشی، بسکتبالیست باشی، شناگر باشی. خب فدراسیون جهانی قبول نمی‌کنه که تیم ایران برای ژیمناستیک قبول نمی‌کنه. بقیه ورزش‌های دیگه رو قبول کرده بودن اون روز. خب مثلا کاراته لباسش پوشیده تره، یه دونه روسری میذارن سرش. بهترین شمشیر بازی فکر می‌کنم. آره همه کلا پوشیده. همه نجیب، همه بدون. اگه دوباره برم بچگی‌ها میرم شمشیر بازی. فکر می‌کنم اونم بلد باشی. آره بلد. They provide the fresh entertainment. خب ما هیچ کدوم از ماها نمیدونستیم آینده بدلکاری چیه. نداشتیم کسی. خدا بیامرز یه پیمان ابدی بود که اومده بود ایران. همه ما بدلکاری از اون شناختیم که اونم من 2 سال بود که وارد بدلکاری شده بودم که اون حادثه براش پیش میاد. و کنار اون ما هیچ زن بدلکاری نداشتیم که من مثلا بخوام بگم که من آینده من میشه مثلا شادی جون، مثلا بزرگتر که بشم این آینده منه، این حرفه منه. در زمینه بدلکاری که شادی واقعا یکی بهترین بدلکاری. من خودم بدل شما میشم، نگران نباشین. ممنون. من چون فیلم اکشن خیلی بازی میکنم. دیدم. من میام بدلتون میشم. شما یه زنگ به من بزنید. بعد مگه توی سینما ایران مثلا بدلکار خانومان بودی یا بدلکار آقایون بودی؟ نه بدل خانومان بودم، ولی خب بیشتر آقایون. ولی نه بدل. ولی برای اینکه بدل آقایون رو بازی کنی به هر حال راه رفتن همه چیز باید تغییر می‌کرد. این یکی از چالنج‌های من بود وقتی من اومدم آمریکا، چون
میگم 80-90% کارهایی که تو ایران کار میکردم بدل آقایون بودم. همش تمرین میکردم که اینجوری راه برم، حرکاتم مثلا چه میدونم دویدنم، توی ماشین نشستنم، بیشترم خب توی ماشین و این چیزا بود دیگه، یعنی که مثلا دویدن و اینا. سعی میکردم بزرگتر خودم رو نشون بدم، یعنی اون دوربین مثلا از پشت دارن توهین میکنن به آقایون دیگه. ببین الان دارن علنا میگم شما مثلا ورزیده و تنومندین. ما اینجوریم آقایون. این آقایونه؟ آقایون شکلی هست. بدل سینا بشه الان اینجوری. یا الان بدل من شو بشین. بیا بریم. یه دقیقه بریم. به عنوان بدل. بریم قربونت برم. یه دقیقه بریم اتاق فرمان، بعد در خدمت شما هستم. من رفتیم بیرون استودیو، من 2-3 تا حرکت محیرالعقول انجام دادم. آره منم جا خالی دادم. خیلی اصلا خیلی وحشتناک بود. تعریف نمی‌کنم براتون. نه همه می‌ترسیم. تو وارد در واقع این صنعت بدلکاری در هالیوود هم شدی، اونم نه با یه فیلم مثلا معمولی، با فیلم جیمز باند اسکایفال وارد کار حرفه‌ای بدلکاری توی هالیوود شدی، درسته؟ آره من یه دونه فیلم خیلی بزرگ درست کردن ترکا، اسمش کیاس بود. خب توی اون خیلی کارهای زیادی داشتیم. فیلم که اومد ریلیز شد تمام صحنه‌های اکشنش اومده بود تو سوشال مدیا و اینا. کارگردان کوردینیتور جیمز باند اومد گفت کیا این کارو کردن، من اینو میخوام، من این آدما رو میخوام. بعد از هم پروداکشن ترکیه به ما زنگ زدن، اما ما فکر می‌کردیم که چیز 001 مال خود ترکیه است. جیمز باند نیست، جیمز باند ترکا. آره مثلا 001 میگفتن. بعد یهو رفتیم واسه ریهرسال روز اول، مثلا 10 تا اون لندروور نقره‌ایه بود، 10 تا لندروور عین هم گیریم کردن، 15 تا آودی عین هم گیریم کردن. تازه ما فهمیدیم چه خبره. بعد وقتی هم هر کدوم داغون می‌شدن می‌ذاشتن که یه دونه جدید میارن. یه دونه رو می‌زدن داغون می‌کردن، مابقی نوآ رو مثل اون گیریم می‌کردن. عجب. آره. هر کاری که کاراکتر اصلی با اون ماشینه می‌کرد، هر اتفاقی روی ماشینه میافتاد که باید مثلا یه عالم اتفاق میافتاد روی ماشینه، ماشین بعدی هم همونجوری می‌زدن در داغونش می‌کردن که آره. همچنان توی سینما ایران کار می‌کردم دیگه. موقع 2010 من رفته بودم واسه جیمز باند، آخر 2010 و اوایل 2011. خب بعد مثلا توی فیسبوک بچه‌ها مسیج می‌زنن کجای نیستی، خبری ازت نیست. مثلا بهشون میگفتم که آره سر جیمز باند. خب دیگه چه خبر؟ باور نمی‌کردی؟ نه هیچ کی باور نمی‌کرد. بعد یادم وقتی برگشتم سر یه کاری بودم، اینو میخوام بگم، میخوام اسمم بگو دیگه، کشتی ما رو دیگه. هرچی من میگم بگو، تو نمیگی. من که میگم همه رو بگو. موقع 20 سالم بود، من تازه مثلا از چیز اومده بودم، از دانشگاه اومده بودم، بعد سری میرفتم سر صحنه کار میکردیم و اینا. توی گیریم شهاب حسینی نشسته بود تو اتاق گیریم، بعد یه نفر داشت میگفت آره اینا میگن ما از جیمز باند، مثلا یه ماه بود ما از جیمز باند برگشته بودیم. بعد در رو وا کردم که ببینم که مثلا شهاب حسینی حاضر شده که بیاد بریم سر ست یا نه. حسینی هستم شهاب. نه لپمو کشید گفت دوست داری جیمز باند باشی؟ باور نکرد. گفت دوست داری جیمز باند باشی؟ بعد قشنگ جملهش یادمه. بعد به خدا بعد خیلی هم با هم 2-3 تا هم با هم کار کردیم اتفاقا. بعد زد و فیلم که اکران شد، صحنه‌هایی که من توش کار کرده بودم اسکرین اکتور گیلد برنده شد. بعد اون موقع برام تمام اون سرتیفیکیت ها، اول نامینی رو برات میفرستم، بعد آنرینگ رو برات میفرستم. فرستادی؟ بعد دوست داشتم جیمز باند باشم. تشویق کنید جیمز باندمون رو. این اولین فیلم هالیوودی بود. خب خیلی گردن کلوف شروع کردی. چه فیلمای دیگه بوده؟ می‌خواستم تو اوج بذارم کنار نشد. همونجا دیگه خداحافظی می‌کردی. بعدش اسم فیلم بنگ بنگ، یه کمپانی هالیوود بالیوودیه واسه فاکس بود اون موقع. خب بعد فیلمی که اکرام میشه دوباره صحنه من نامینیت میشه، بعد به من ایمیل میزنن که فقط من نامینیت شدم برای بهترین اکشن سین سال 2015. بعد من گفتم بابا نامینیت شد. بعد اون دیگه اسکرین اکتور نبود، چیز بود، جایزه کریستال آورد اکشن آیکون بود،
یعنی خیلی دیگه جدی آره بوده. دیگه، یعنی که بعد خودت میرفتی مراسم و این چیزا. She's the very first Iranian professional stunt woman. تو یک فیلم من فکر کنم تا دم جایزه امی رفتی. اون سریال بوده، سریال مال بود. هیستوری چنل بوده که من طراحی اکشنشو کردم. سریال راجب گلادیاتوراست که چجوری زندگی میکردن، مبارزه‌های گلادیاتور، جنگ‌های قبیله‌ای. یکی از اولین سریالایی بود که من خودم شروع کردم کارگردانی اکشنش و طراحی مبارزه‌های جنگش و اینا رو انجام دادن که مال هیستوری چنل بود. هیستوری چنل خودش سابمیت کرد برای بهترین طراح اکشن تلویزیون. But it's not the Senate Commodus is trying to. You didn't see the Emperor very much, except Castillo and a handful of others. یکی میگفتش که تو ایران، من 10 سال ایران کار کرده بودم دیگه، میگفت تو ایران تو هم جایزه و اینا گرفتی یا اینکه مثلا اونجا باید خیلی بیشتر از اینجا گرفته باشین. تو بگو یه جعبه مداد رنگی. هیچی. یعنی اصلا ندارن این رو که خب ما اصلا تو جشنواره دعوت نمی‌شدیم. اصلا فکر نمی‌کنم بخشی توی جشنواره جلوه‌های ویژه هست، ولی فکر نمی‌کنم نه بدلکاری نداریم ما تو جشنواره. من یادمه که برای همین مراسمی که می‌خواستم بیام آمریکا جایزه‌ام بگیرم، می‌خواستم خب مدارک داشته باشم که سفارت قبول بشم حتما. خب کجا کار می‌کنی و این چیزا می‌خواد. رفتم خانه سینما، اینم اسم میبرم، میرکریمی بود رئیس خانه سینما. نشسته بودم که یه همچین نامه‌ای بگم که من عضو اکتیو خانه سینمام، کار می‌کنم، منبع درآمدم از سینماست دیگه، که شغلم چی است، کجا درآمد دارم، این باشه. بعد خود میرکریمی با یه نفر دیگه که با هم کار می‌کردیم، یه کارگر، اونو اسمشو نمیارم، با هم کار میکردیم، میشناخت منو، تمام همه چی رو در جریان کارای من بود. کنار آقای میرکریمی داشت میومد بیرون، میرکریمی کاغذ رو اینجوری پرت کرد روی میز، گفت این اینجا مگه بچه بازیه میایین هر دروغی میگین میرین؟ یعنی چی میخوام برم هالیوود جایزه بگیرم؟ و رفت. اصلا هیچ کس باور نمیکنه. واقعا خیلی جالبه که انقدر این فرهنگ دروغ و دروغ گفتن و الکی بهانه آوردن و خالی بستن انقدر فرهنگ سازی شده توی وجودشون، اصلا نمیپذیرن که کسی واقعا راست بگه و واقعا بره جایزه‌شو بگیره یا واقعا جیمز باند باشه. همه فکر میکنن دروغ میگن و اونا هم که و وقتی که جایزه رو گرفتم خانه سینما برام پیام تبریک فرستاد. خیلی بانمکن. تشویقش بکنیم. ممنون که مهمون برنامه ما بودی و این خاطرات شیرین و داستان‌های باحال رو تعریف کردی. مسابقه داریم ما مهمون؟ بله مسابقه داریم. بریم برای مسابقه. بریم برای مسابقه ببینیم اطلاعات مهمون در چه حده. ای بابا. خب بازی کنیم ببینیم اصلا کلا تو که توی سینما انقدر فعالیت داشتی، چهره‌های سینمایی رو میشناسی یا فقط نقششون رو بازی می‌کنی؟ لو میرم الان. آره الان لو میره که دروغ میگفتی و کلا همش خالی بندی بود. آرزوهامو داشتم. اومده بودی نشسته بودی اینجوریش آرزوهاتو برق می‌زدی. خیلی دوست دارم که تو فیلم ببین مهسا جون، اینجا دیگه جای امروز باید یک بازیگر زن رو تشخیص بدی از روی این 4 تا سرنخی از رو عددا باید بگم. از رو عددا نه، پشت عددا. آره دیگه 1 2 3 4 بگو. کیه 4 تا عدد داره؟ اسما رو بشنم. دو رو باز کنیم ببینیم. دو اینجوری که نیست. فکر کردید مثلا مسابقه عزیزم حساب کتاب تو باید بگی. همینجوری بدون راهنمایی باید بگی کیه. آها اصلا سوالم نه همینجوری پر رو بازیه. همینجوری بگو کیه بعد. نه یکو واسط باز می‌کنیم. یکو باز کنیم. گناه داره بابا اذیت نکنید. یکو باز کنیم. بفرم. تاج الملوک. تاج الملوک. خیلی خوب. کدوم تاج الملوک چی؟ کدوم بازیگری؟ الان این تاج نشونه چیه؟ یه فیلم. اسم یه فیلمو بعد
حدس بزنیم. از روی تاجه. چیز دیگه هم نگو شادی جان، تو خیلی بد راهنمایی. نه کلاه پهلوی نیست اون. اون کلاه پهلوی که سریال میشد بیچاره میشد اگه می‌خواستی بهش بازیگراشو بگی. فیلم قدیمیه یا جدیده؟ قدیمیه. خیلی قدیمی هم نیست. میخوای دومی رو باز کنیم؟ دومی رو باز کنیم. نمیتونی دیگه. اینو نمیتونی. با این نمیشه. نه بابا چی بیا. این چی؟ تاج قرمز. نه اونو به این نچسبون، یه چیز دیگه است. یه چیز دیگه است قرمز. آفرین. فیلم قرمز هدیه تهرانیه. باریکلا. ولی تو باز راهنمایی کردی یا گرفتاری شدیم ما. اینو میتونستی حدس بزنی چیه؟ این ولی چیه؟ هدیه دیگه. نه اسمشو ول کن. این چه فیلمیه؟ واقعا تو که شاهکاری هستی. چهارشنبه سوری. نه دمشون گرم. نه نیست. این چی بود این فیلم؟ اینو نمیدونی چیه؟ این یکی چی؟ این ولی سمت، یعنی به این دوتا میرسیدیم دیگه محال بود بگی نه؟ نه اصلا من الان هنگ کردم. این کاغذ بی خط. آها کاغذ فیلم آره ناصر تقوایی. اونم پارتی. ای وای آره. پارتی مال سامان مقدم بود اگه اشتباه. رفتم بدل کار بشم. آره واقعا خوب کاری کردی. بعد اینجا در واقع میشه گفت نردبون و اره و هواپیما اینا میذاشتیم واسه که تشخیص بده کدوم فیلم بوده. نه اگه میتونستم مغزم. ولی خب به هر حال با راهنمایی شادی و رنگ قرمز تشخیص دادی دیگه. تشویق کنیم مهمون امروز رو. دمت گرم. همراه ما باش. اجرای موسیقی بچه‌ها رو ببین و حال کن. مرسی. شادی خانم مهمون این هفتهمون، مهمون موزیسین این هفتهمونم شروین نجفیان عزیز که کلی باهاش بچه‌ها خاطره داشتن و حال کردن از دیدنشو و الانم دوباره قراره که مهمون ما باشه و یکی از کارهای باحالشو برامون اجرا کنه. منتظریم. برو بریم شروین جان. باورم کن مهربونم، هم نشین و هم زبونم، بی تو هرگز نمیمونم. باورم کن مهربونم، دلم از قصه گرفته، اینجا موندم تک و تنها، هم نشینی نمیبینم، همدمی ندارم اینجا، نه ستاره‌ای نه ماهی، نه امیدی نه پناهی، شبا سرد و روزا تاریک، رنگی نیست به جز سیاهی، رنگی نیست به جز سیاهی. ما با قلب پاکمون از همه دنیا بی نیازیم، مثل چشمه ها زلال و چون شقایق پر رازیم. بیا تا مثل گذشته همدم و هم خونه باشیم، اگه دنیا هم نسازه من و تو با هم بسازیم، من و تو با هم بسازیم، من و تو با هم بسازیم. ما با قلب پاکمون از همه دنیا بی نیازیم، مثل چشمه ها زلال و چون شقایق پر رازیم. بیا تا مثل گذشته همدم و هم خونه باشیم، اگه دنیا هم نسازه من و تو با هم بسازیم، من و تو با هم بسازیم، من و تو با هم بسازیم، من و تو با هم بسازیم. بسیار زیبا. دمت گرم شروین جان. دوستان اگر میخوایم برنامه رو به صورت آنلاین تماشا کنید یا برای
دوست آشنا و عزیزانتون بفرستید. این کانال یوتیوب MBC است، برنامه رو به صورت کامل میذاریم، میتونید اونجا تماشا بکنید. فیسبوک، توییتر یا همون اکس، اینستاگرام و تلگرام هم به صورت تیکه تیکه قسمت‌های مختلف برنامه رو میذاره و میتونید تماشا بکنید. پست مربوط به برنامه امشب رو اینستاگرام شادی جان و اینستاگرام بنده میتونید زیرش نظر بدید و کانال یوتیوب منم با موضوعات من لایو پشت صحنه در واقع برنامه و تو ماشین و مسیر و از این چیزا هم میذارم توی یوتیوب. اگه خواستین برین سر بزنید حتما برین سر بزنید. شبتون بخیر.